به هیچ وجه مهم نیست که تو صحبت بکنی، به ظاهر گفتگویی داشته باشی و یا حتی مثلا به یک سخنرانی مشغول باشی و یا حتی اینکه در خلوت دنیای خودت در یک گوشه خلوتی، حالا چه در خلوت خونت چه در خلوت خانه بی‌نهایت دنیای مجازیت، حالا یه مقاله هم هرچند کوتاه یا بلند بنویسی یا که در اونجا هم یک گفتگوی داشته باشی یا صحبتی بکنی. هیچ کدام از اینا مهم نیستن، به هیچ وجه مهم نیستن، زیرا که هیچ چیزی در اون چه که در ذات غریزه های طبیعت وجودی تو در عمل هستش نمیتونه در اون عکس العمل گفتگو یا صحبت وجود داشته باشه که بخواد مثلا پیامی رو برای دیگران داشته باشه. به عبارت دیگر اگر تو واقعا زنده در هستی وجود باشی، محاله که بخوای پیامی برای کسی داشته باشی یا بخوای برای کسی صحبتی بکنی. پس پرسش اینجا اینه که پس این همه صحبت کردن و گفتگو کردن و سخنرانی کردن و نمیدونم حرف زدن، اینا از کجا میاد؟ اینا از کجا میاد؟ پس اگر تو زنده باشی، در زنده بودنت نتونی پیامی برای کسی داشته باشی، حال چه برسه که بخوای پیامی رو بدهی یا پیامی رو برسونی. پس این همه سر و صدا از کجا میاد؟ اینجا یه چیزی رو میخوام فقط اشاره بکنم، اینه که باید این رو هم، این فهم باید همه وجود ما رو بگیره که هیچ کسی نمیتونه پیامی رو بیاره. هیچ کسی در زنده بودنش نمیتونه پیامی رو برای انسان دیگر یا این دنیا یا این هستی بیاره، چون زنده بودن احتیاج به هیچ پیامی نداره. پس همه پیامبران هم با خودشون صحبت میکردن. اونا در واقع چیزی رو برای داشتن، برای گفتن نداشتن. پس اون پیام از کجا میاد؟ حقیقتا کسی در اینجا نیست که صحبتی برای کسی داشته باشه، بلکه هر صحبتی زایده شده در فهمی است که خلق شده در فهمی است که در حرب ظاهر باوری و اعتقادی تنها و تنها میتونه با خودش، اون هم در یک تکرار بی‌نهایت به اندازه همه تاریخ بی‌پایان همه همون فهم‌ها، صرفاً فقط به یک انعکاس در بیاد. یعنی هر چیزی که صحبت میشه، هر گفتگویی که میشه، هر حرفی که زده میشه، به هیچ وجه یک پیام جدیدی نیست، فقط یک تکرار انعکاسی در همه باورها و اعتقادهای به ظاهر فهم ساز خودشون هست. اینکه صداها در هر ارتعاشی در اون انعکاس، منظور همین حرفاست، ما میگیم حالا صداها در واقع به تجربه‌ای در واقعیت بخشی به همون فهمی منجر میشن که اون فهم این صداها رو تولید میکنه. به عبارت دیگه رابطه بین فهم و این صداها یا این صحبتها و این پیامها در اینه که فهم صداها رو خلق میکنه و صداها به همون فهم اجازه تجربه شدن در بازیابی خودشون میکنن، در بازفهمی خودشون میکنن، در باز واقعیت سازی خودشون میکنن. اینجا یه بازیه که اینجا داره انجام میشه، یک پروسه‌ای که داره انجام میشه، هیچ ربطی هم به تو نداره،
هیچ ربطی به وجود زنده کسی به نام تو نداره. پس همه این صحبت ها، همه این گفتگوها و همه این حرفها به هیچ وجه از وجود زنده کسی به نام تو خلق نمیشه. پیامی نیست که بخواد داده بشه. این یک انعکاس فهم در خودش، در خلق صداها، در باز تجربگی خودش هست. یه پروسه داره انجام میشه. در کجا؟ در سیستم عصبی کسی به نام من و تو. پس من و تو حقیقتاً صرفاً جز یک مشت عروسک های خیمه شب بازی هیچ چیز دیگه ای نیستیم. اونم عروسک های خیمه شب بازی که در این باورها و فهمها در انعکاس خودشون واقعیت پیدا میکنه و از همه بدتر این که ما عروسک های خیمه شب بازی به این باور در میاییم، یعنی این باور در ما به وجود میاد، در این عروسک به وجود میاد که این من و توی عروسک خیمه شب بازی هستیم که این پیام ها رو داریم، این گفتگوها رو میکنیم و این حرف ها رو میزنیم. چرا این عروسک خیمه شب بازی که من و تو باشیم باید باور کنیم که این پیام ها و این گفته ها و این حرف ها زاییده شده از کسی به نام من و تو هستش؟ برای اینکه بسیار ترسناکه که من و تو فکر بکنیم که جز یک عروسک خیمه شب بازی مرده چیز دیگه ای نیستیم. و حقیقتاً همه حقیقت همینه که من و تو جز یک عروسک خیمه شب بازی مرده هیچ چیز دیگه ای نیستیم. چرا مرده؟ به خاطر اینکه در اینجا فهمها کسی به نام من و تو رو خلق میکنن و با بازی میگیرن. در اینجا من و تو زنده نیستیم و این مرده بودن هستش که تنها راه باورمند شدن من و تو در زنده بودنه. این بزرگترین تناقض انسانیته. این که انسان فکر میکنه که باورها رو خلق میکنه و این باورها از زنده بودنش تراوش میشن، در صورتی که این باورها نتیجه مرده بودن من و تو در همه اون چیزی که میتونستیم زنده باشیم هستش. پس مرده بودن تنها راه باورمند شدنه. این مرده بودن، این عروسک خیمه شب بازی بودن هستش که این سراب زنده بودن رو در من و تو به وجود میاره. و همه حرف هایی که، همه پیام هایی که در طی هزاران هزار سال تاریخ انسانیت همواره تکرار میشه، تنها یک صدای مرده در انعکاس خودشون در چنبره حافظه سیستم عصبی من و تو هستش. بله حتما به خودت میگی که اصلا چنین چیزی امکان پذیر نیست. این حقیقت نمیتونه منطقی باشه. این حقیقت نمیتونه قابل قبول باشه. و چرا؟ چون اگر که این حقیقت وجود داشته باشه، اون موقع منطق و قابل قبول بودن هم باید در زبالدان تاریخ بیفته. اما این حقیقت به واقع به دنبال هیچ اصراری در این که تنها حقیقت هستش و تنها حقیقت ممکن میتونه باشه نیست. چرا که تنها فقط یک حقیقت است. حقیقتی نیست که هدفی رو دنبال بکنه. حقیقتی نیست که خواسته ای رو داشته باشه. عینیت هستی است و هستی هیچ احتیاجی به ثابت کردن خودش به کسی نداره، چون کسی وجود نداره. پس کسی در اینجا نیست که بخواد حرفی بزنه، چیزی بنویسه
و یا پیامی برای کسی داشته باشه. هیچ کسی در اینجا وجود نداره که کسی باشه و بدونه که کسی همچون خودش وجود داره. همه پرسش های کسی به نام من و تو از همه جواب هایی می آیند که به هیچ وجه متعلق به من و تو نیستند. همه این پیام ها، همه این گفته ها، همه این پند و اندرز ها در واقع جواب هایی هستند که پرسش های بی پایان رو به وجود میارن. این مکانیزم انعکاس هاست. چرا که همه پرسش های تو یا پرسش های به ظاهر من نه تنها از جواب های میان که متعلق به من و تو نیستن، بلکه اساساً زنده بودن من و تو در همه کیفیت وجودی و عملی خودش هرگز نمیتونه کوچکترین پرسشی رو خلق بکنه. این درکش غیر ممکنه. اگر که تو زنده باشی نمیتونی پرسشی داشته باشی، نمیتونی تقاضایی و خواسته‌ای در هدفمندی رسیدن به جوابی داشته باشی، چرا که زنده بودن عینیت عمل در محرکه و جواب هاست. پس همه پرسش های تو نمیتونن پرسش باشن، ولی که تنها و تنها همون پژواک ها، همون انعکاس های مرتعش شده جواب های پنهان شده در خودشون هستند. پرسش ها همون جواب ها هستند که فقط در یک حرکت دورانی به انعکاس خودشون در میان، که در اون پروسه یک نام و یک معنی دیگر به نام پرسش در بازخلقی و بازفهمی و باز تجربه شدن خودشون به کار میگیرند. واقعا و حقیقتا پرسشی وجود نداره. این انعکاس های دورانی در جواب و پرسش و پرسش و جواب هست که رمز بقای تاریخ انسان نمای من و توست. به عبارت دیگر ما باید همواره در تکرار پرسش های هزاران هزار ساله‌ای باشیم که بتونه تصویری از انسانیت رو در کسی به نام من و تو به وجود بیاره. اگر پرسش ها حقیقتاً پرسش بودند، اون وقت باید یک جواب همون پرسش رو یک بار و برای همیشه محو و نابود میکرد. چرا پرسش ها نمیتونن به پایان دادن به خودشون برسن؟ به خاطری که جواب ها همه دروغین هستن. جواب ها همون پرسش ها و پرسش ها همون جواب ها هستن. چرا ما همواره در تاریخ زندگیمون همون پرسش هایی رو تکرار میکنیم که هیچ وقت پایان نمییابند؟ چرا ما همیشه میخواهیم پرسش داریم که چگونه میتونیم به عدالت برسیم، پرسش داریم که چگونه میتونیم به آزادی برسیم، پرسش داریم که چگونه میتونیم به خوشبختی برسیم، چگونه میتونیم به آرامش برسیم، چگونه میتونیم به صلح برسیم؟ چون این پرسش ها همه دروغ هستند، چون هیچ جوابی نیست که به اونا پایان بده. در واقع این پرسش ها به این خاطر مطرح میشن که همواره اون فهم و اون باور به اصطلاح جواب دادن به همون پرسش ها رو به وجود میارن. پس پرسش های من و تو نه تنها در همه جواب های تفکر و اندیشه به پایان نمیرسند، بلکه در هر جوابی به هزاران پرسش دیگر تبدیل میشوند، به هزاران شکل و فرم در میآیند. چرا چنین چیزی وجود داره؟ زیرا که پرسش ها همگی دروغی در همه جواب هایی هستند که هرگز جواب نیستند. جوابی وجود نداره. به همون اندازه هم پرسش ها همه متوهمانه و دروغین و سرابگونه هستند. اگر پرسش ها در یک اتفاقی بمیرند، اگر پرسش ها به پایان برسند، بدون شک جواب ها هم خواهند مرد.
و این حقیقت را باید انکار کرد. چرا ما باید این حقیقت را انکار بکنیم؟ برای اینکه ما در همین جوابها و پرسشهای دروغین و تکراری ساخته میشیم. ما نمیخوایم به پایان برسیم. در اون کسی که فکر میشود هستیم. ما باید این حقیقت رو محکوم بکنیم و باید حماقت و کفر بدونیم، زیرا که نمیخواهیم در همه اون چیزی که به ظاهر عقلانیت، منطق، فهم و آگاهی مینامیم به پایان برسیم. این ترسی است که نمیخواد به پایان برسه و اون ترس هیچ چیزی جز من و تو نیستیم. پس من و تو باید همواره پرسشی باشیم در جوابی که من و تو رو در خودش، برای خودش و توسط خودش به اندازه همه اون چیزی که عمر من و تو نامیده میشه به بازی بگیره. نه تنها عمر من و تو، بلکه عمر همه انسانیت. و ما رو در یک توهم گفتگو قرار بده. گفتگویی با خودش، گفتگویی در خود با خودش. و اینجاست که پایان پرسش همانا مرگ من و توست و جوابها من و تو رو در دنیای دیگر خلق میکنن و باز به بازی میگیرن. این یک شوخی بسیار تلخ تلقی میشود، اما این یک شوخی تلخ نیست. این همه فهم و آگاهی ابدی در دو تا دنیایی است که ما به ظاهر دنیای فانی و دنیای ابدی تلقی میکنیم که نه میخواهد و نه میتواند که وجود زنده یک مرگ را حتی رها کند. و اینجاست که بازگشت همه به سوی اوست. این که ما از یک اسارت دنیای فانی به اسارتی در دنیای ابدی دیگر می رویم.